خطشون رو گرفتیم رسیدیم طبقات پایینی هم نامانه. مریضای کارشون Bunu şöyle özetleyeyim kendi adıma. بنده خب اتفاقا چندی سالی با شما رفاقت دارم، اما میخوام بینندگان عزیزمون در سطح کشور و احیانا نزدیک کارستان سلمان کمتر با شما آشنایی دارن بیشتر آشنا بشم. خب بنده در برادران و خواهرانم قرآنی اصلی قرآنی بنده و همچنین پدر و مادرم به عنوان پشتوانه محکم من توی این مسیر بودن.